من هیچ کسری نگذاشتم تا قوتی که در زانویم بوده حرکت کردم. من زیبا صنم آهنگربیک، روستای قلعه بیک، خراسان به دنیا آمدم. 68 سالم. بابام 2 زن داشت. از یک زن 4 دختر، 3 پسر داره. ما یه خواهر برادر از یک مادریم. 5 سال تموم کرده بودم، رفته بودم تو 6. یادم میاد مادرم بود. بعد یک مدتی دیدم مادرم نیست. بعد گفتم با مادر بزرگم حرف می‌زدم و گفتم که مادرم کجا نیامد. دیگه مادرت طلاق داده رفته، دختر جا نیست. زن بابا که برای آدم مادری نمیکنه. مادر بزرگم یعنی جون شرم رد ما گذاشت. میامد از ما سر میزد، مثلا لباسا ما رو عوض میکرد، مشوست، شسته رفته میکرد، درم شد مرفت باز. بعد تا زمانی که خودم بزرگ شدم دیگه خودم میتونستم خودم اداره کنم برابر. این مادرمه، این الان 23 سال خود شده. رفتی بهش بگی چرا منو گذاشتی رفتی؟ او که زیاد گفت دست ظلم بابات. بالاخره بزرگ شدم. بعد خواستگار برام اومد، 15 سالم بود دادن. اصلا نمیفهمیدم، عقلم نمیرسید بهش. من شوهر دادن، هیچ عقلم نمیرسید. 2 سال 3 سالم نوزاد موندم، بعد بردم. دوستش داشتم. بعد رفتم خونه پدر شوهر، اونجا 9 سال تو هم زندگی میکردیم. یک خانه رو دوش من بود. این عکس مال شوهر من، این مال یک همقلگی مال خانوادگی رفتیم گرفتیم. این شوهرمه، این دخترمه، این خودم. شوهرم مریض بودم و نمیدونستیم گرفتم. از اسب افتاده بود، یک دستش یک پایش شکسته بود. بنده خدا یک مدتی کار کرد و بعد از کار افتاد. تقریبا یک 10 سال خانه نشین شد. ولی قبل از اونم دیگه من که به کار افتادم، چسبیدم به کار میکردم، اونم خفتگو شده بود، مسئولیت پذیر نبود، همش گردن من بود. مثلا میگم که منم صاحب یه خانه ام، زن بچه دارم، دیگه فکر نمیکرد. 4 پسر دارم، 2 دختر. من انداختم رفتم خانه بابام، یک بچه کوچیک بغلم بود. گفتم یک فکری برای من بکشین. گفت بچه رو ببر بنداز بعد بیا. گفت اگه میخوای خلاص بشی بچه مردم من نمیتونم نگه دارم. بعد بلند شدم بچه رو برداشتم، باز در شدم اومدم دیگه. گفتم اگه گدایی کنم، اگه هر کاری بکنم، من بچه‌مو نمیندازم. چون به خودم و بی مادر دیده بودم، گفتم من بچه‌مو نمیندازم. خوشحالی الان که موندی پای زندگی؟ خوشحالم. دوست داشتم خوب زندگی کنم ولی از بچه‌ها رد نشدم. منم دلم می‌خواست زندگی خوب داشته باشم. ای چیای سرمزه کریایی کس نداره من نمایی ای داده رسل میالای داره مگری لبن مرخمی زاره مگری لسیه مرخمی سوی ترمی برده می آی هرای مزور خلق ما بمینم مال هر دم بمینم پاره یاره. قصه زندگی من مخفیانه دوتار میزدم. جایی ما رفتم دوتار میخوندم، اون که خانه نمیگذاشتن من دوتار بردارم تا زمانی که من شوهر دادن. شوهر من دوتار میزد کم و بیشی ها. بعد هی ما رفتم دوتار برموندش، میگفتم کاش منم یاد بگیرم. گفت خیلی دوست داری من بهت یاد میدم. گفتم دوست دارم یاد. یه بار دوتار برداشت به دستش، پرده ها رو اون گرفت، پنجره تو دستش گرفت، پنجره او زد. گفت تو دست بدی به اختیار من مزنم، یک چیزی یاد بگیری. دیگه فهمیدم که چیکار میکنه. از اونجا کم کم شروع کردم دوتار زدن. بعد 13 بدر مرن بیرون ساز میزنن مرخصن. برای زنا دخترها مرفتم مزدم مرخصن. خیلی اونجوری هم بلد نبودم ولی با همون هم خوشحال میشدن. الف بودم زش قدال گشتم الف بودم زش قدال گشتم نمر پوشیدم و ابدال گشتم گلی بودم میان گلهای تازه میان دوست دشمن خاره گشتم سبز کشمیر ما زلفای تو زنجیر ما لبای تو انجیر ما ننش به دخترش میگفت ای جان شیرین ما یا مرا ببر به خونتون
بیا بیا به خونه مایی. من اولین زنی بودم که دوتار میزدم میخواندم. بعد کم کم شروع شد زنا دوتار زن شدن خواندن یاد گرفتن دوتار زدن خواندن. زنی دوتار نمیزد ای مدونستن. اولی یک جا رفتیم قلعه بیگ اونجا تازه دوتار یاد گرفتم. رفت مردای بزرگ اومدن گفتن ما که ندیدم زن دوتار بزنه بخونه. بعدی زن مردای دیگر هم گفتن نه چه اشکالی داره بذار بخونه. مادر با دوتار مرد زیاد تون نخون. یواش. آره نگاه نه یواش که منظور سرعت رو میگم ها. ببین من تا رو با چی سرعتی میرم. آره زیاد دنبالش نکن. سنگین مخاطب بدونی که تو چی کار انجام میدی. آره فرار نکن با من حرکت کن. قصه خوندنم که نمیخوندم. زمانی که آمده بودن منطقه اوغاز گفته بودن که زنی خواننده اینجا پیدا نمیشه نوازنده پیدا نمیشه. بعدیم گفته بود ما کسی که ندیم ولی مادرم دوتار مزنه. اومدم خونم من اولین بار همونجا برای اونا دوتار زدم. اولین بارم که خوندم همونجا خوندم. مدل تو نیز به جام لیلی از به جام بی هستر تو نلی از به جام. آوازار بیشتری از بابام یاد گرفتم از پدر شوهرم. یاد میگرفتم ولی نمیتونستم بخوانم. مگه بیابونی جای مرفتم مخوندم. خوندنشو فکر کنم 20 سال پیش از مستند من دیدم. تا اونجا هم حفظ کرده بود. مادر من بود ولی من تا اون موقع ندیده بودم. اصلا واسه من خیلی جالب بود. مادرم چی صدای قشنگی بی‌نظیری داره. بچه‌هام که 3 تاشون که اصلا به دور ساز نمیاد ولی 3 تاشون نوازندن. پسرام همه یک پسرم نوازنده نیست اینه دیگه نوازندن ولی 2 تاشو سرشناسن تو مردم علیرضا و عباس. دختران هرچی بهشو گفتم دنبالش نیافتادن. گفتم بیا تو یاد بدم گفت دوست نداریم. الان حسرت میخوره بچه کوچیک داره نمیتونه. این پسرم بزرگ شد. میگه کاش که منم دوتار یاد بگیرم. دیدم یه شوق میکنه دوتار بزنه. وقتی میومد باباش اعصاب نداشت یاد بده. خیلی سال پیش بود. من تقریبا کلاس 3 ابتدایی رو داشتم طی می‌کردم که تار زدن مادرم رو دیدم. بعد گفتم مادر میشینی یادم بدی. روزایی که بابام میرفت مثلا تو این روستایی دوربر بعد بهم منتقل کرد. من تار رو از مادرم یاد گرفتم. از دوتاری که یاد گرفت خب بچه بود دنبالش میره ولی من دنبال زندگی و خانه‌داری میرفتم. دوتار یاد گرفت بعد کمانچه درست کرد. یک کمانچه خودش درست کرد زد. بعد کمانچه بعد تو وقت بزرگ شد ویولون خرید آورد. ویولون هم یاد گرفت زد. شد استاد نوازنده. باز پسر دیگرم کوچیک‌تر که الان علیرضا به اونم یاد دادم. این عکس پسر نوازنده‌مه که مشهد نشینه. من الان 7 سال دوتار برنداشتم دستم. به این یاد دادم بعد نشستیم با هم نوازی کنیم. برداشتم بزنم گفت اصلا دوتار زدن تو درد نمیخوره. اینی که اینجوری بود منم یک جوری ناراحت شدم دوتار انداختم. دیگه بر نداشتم. دوتار نزدم. 6-7 ماه پیش باز از ارشاد اومدن از من صدا برداری کردن. من اونجا از اون وقتی بعد باز دوتار میزنم. و گلک لی بهار ناوی لی دلاله دلاله لیلی و خاله بی و شمنم لباران ناوی دلاله من خانه پدرم هم دوتار ورم داشتم. من ترسیدم بزنم. اگه مدید مزد میکشت. جرأت نداشتم. مثلا دوتار رفتم ورم داشتم تا میدیدم صدای پاش میاد دوتار مزشتم سر جاش. این آخریا که پدرم زنده بود یاد گرفته بودم مخواندم. همونجوری تو خانم خواندم. یک شب اومد خونه ما بعد من گفت همین دوتار تا بدی من برم خونه خود ما. یک چند وقتی بود اون دوتار زن بود خب بخشی بود. دوتار دادم برد. بعد یک روز رفتم اونجا دوتار رو برداشتم زدم رفت تو فکر. پیش خودش یک لبخندی زد خندید ولی به من هیچی نگفت. خونه پدر شوهرم هم همونجوری بود. اونم باز دوست نداشت. من که اینجا خوانده بودم
اول اومدن از من صدا برداری کردن، بعد رفتم پیش پدر شوهرم، رفته بودم گفته بودن بخوان، این خوانده بود، گفته بود توی هر چی که آهنگا رو خونده همه رو عروست برای ما خوانده. گفت برای ما خوانده. بعد من رفتم اونجا، گفته چیکار کرده؟ گفتم برای چی شده؟ گفت برای چی رفته خوانده؟ گفتم خب اومدن دنبالم خواندم، ولی دسترس نداشت، اگه نه می‌خواست که بکشه. تو زندگی من هیچ خوشی ندیدم، بگم یک روز خوشی دیدم، نه ندیدم. همش تو زحمت و تو سختی و تو گرفتاری. 6 تا بچه رو با همین زنگیریم تلول از رو خودم کردم دیگه، با زحمت دست خودم. یک مدت من رفتم کارگری، باغ جمع کردن، انگور جمع کردن، رفتیم چغندر جمع کردیم، رفتیم پوی میکردیم، بجین مزدیم، این کارا بود میکردیم. یکی از شیرزنایی بود که تو سختی‌های زندگی با پدرم، زن سختجانی بود که دوام آورد. بابای من چون ناقص بود، مادرم خیلی کمک میکرد، مثل یه کوه پشتمون بود، خیلی سختی کشید. جانت بجام هستر تو نیز برجام 100 سالرن لیتنا بجمای لالا. 7 سال 8 سال تو نونگوی مردم کار میکردم. از ساعت 6 مرفتم تا 12 پخت میکردم. 12 میامدم، با ساعت 3 مرفتم تا 10 11 پخت میکردم میامدم. روز بود که 10 تنور پخت میکردم، خمیر میکردم، همه کاراشو خودم میکردم، آتیش میریختم، تنور پخت میکردم، یارو می‌کردم. مدادم چقدر 2 تا نون به من مدادن. حالا بعضیا میامدن 2 تا نونم نمیدادن، برام داشتن نونشو میبردن. 2 تا نون میگرفتن که مثلا نون ما بشن، نون بچه رو بدم. از اونجا میامدم باز کشتم مرده بلند میشدم کاری تو خانه رو میکردم، یا صبح زود بلند میشدم کارا رو میکردم میرفتم. دلم جوش میزد و از خانه داری. دم مغازه میبینین نل میکوبن جلوی در مغازه، میبینم اون خاطرات دوران کودکی که مادرم پتک میزد یادم میاد. تو سختی ها چقدر سختی کشید. هم پوک میزدم، هم دم میزدم، هم با شوهرم با چکش میخ میچیندم. تا 12 شب ما نل 12 تا اسب درست میکردیم، میخش رو ما بریدیم، بعد صبحش اون نلا رو چینده میکرد، من میخ چینده میکردم. مجبور بودم، خسته میشم، چاره نیست. وقتی دوتار میزدی چه حسی داشتی؟ دلم پر غم میشد، حس شادی تو دل من نبود. وقتی یکی از من طلب میکنه میگه برای من بخوان، خب بود دوست داره، میخوانم که دلو شاد بشه، خوشحال بشه. خودم غمگینم، ها چاری نیست، باید شاد بزنم، باید به دل طرف بشینه. و دلی مخواه جام پرو در دیرندامه، و دلی مهمدمه پرو در درنده جان، ده تارکه یا لیله رو پرده لای لای. اصلا بهترین قشنگی دنیا بود که خدا بهم داد اون هدیه رو. کمچه مادری دارم، مثلا هر جا میرم به احترامون بهم احترام میکنن، احترام میذارن. از قریب ترها تا آشنا هر جا که دیدم میگن خیلی خوب خواندی، دستت در نکنه، زنده باشی، خدا عمر طولانی بده، خوشحال میشن. هنوز یکی بد نگفته، به لهجه کردی میگن زنده باشی دوی که جان. آجنه ایرو لمن سرکر شمال نازنینه، ایرو لمن سرکر شمال نازنینه، و عالم خویال چوم مکه مدینه، جاچینه تا ماچینه و رسات یا امانه، سیبک قاسم شایله لقراغ دکانه. اگه من جای دیگران ما بودم، مثلا رفتم خوانندگی، رفتم خواننده ما شدم، نوازنده ما شدم، رفتم بالاتر، مقام بالاتر ما شدم، ولی افسوس که نشدم. یه بار دیگر که آدم به دنیا نمیاد، اگرم بیاد فکر کنم هم باز همون کاراشو میکنه.
های هوا گرم است که نیم روز از خدا جان، آی دلم بر حالم می سوزد خدا جان. آی در این که ملک قریبی گر بمیرم، آی کفن بر من کی می دوزد خدا جان. ای وای